دوستان این نمای کلی بافت من هستش تا این قسمت. فقط قبل از اینکه بریم سراغ ادامه بافت دوست دارم چند تا نکته رو خیلی خلاصه توضیح بدم. یکی اینکه من انتهای ویدئوی مربوط به وصل موتیفا گفتم که از چه شیوهی برای اتصال این موتیفا استفاده کردم و مطلب بعدی این که من گفتم موتیفا رو به این شکل کنار هم دیگه متصل بکنیم و نخ اینجای کار اضافه باقی بمونه. ببینید دوستان، وقتی که من 4 تا از این بافت ها داشته باشم، اگر که این گوشه کار قرار بدم، این بخش کار با اضافه این نخ دوخته میشه، یک مقدار نخ هم اضافه میمونه برای این قسمت. اگر بیام همین موتیف رو اینجا قرار بدم، ببینید باز اینجا رو باهاش میدوزم، یک مقدار نخ اضافه میمونه برای این قسمت. و اگر اینجا قرار بدم، این بخش رو میدوزم، اضافی نخ میمونه اینجا. و اگر اینجا قرار بدم، این قسمت رو میدوزم، اضافی نخ میمونه اینجا. خب من بین این گوشه ها قراره که بافت انجام بدم دیگه. برای دوختن یک سمت این بافت مرکزی به موتیفام که خب نخ اضافه کنار موتیفام باقی مونده، برای دوختن قسمت دوم هم انتهای اون بافت جدید باید نخ اضافه بذارم. ببینید اینجا من قسمت شروع بافتم هست، بافتم رو شروع میکنم، پایه هام رو میزنم تا این بخش میشه رج اول. رج دوم، انتهای رج دوم نخ من برمیگرده اینجا. بافت من رفت و برگشتی هستش و 8 رج هستش، پس انتهای رج هشتم نخ من باقی میمونه اینجا. یک مقدار نخ رو اضافه میذارم دوستان. ببینید اینجا که نخ داره، برای دوختنش با اضافه این نخ هم این کار رو انجام میدیم. شما همین قاعده رو در طول 4 قسمت کار که رعایت بکنید، نیازی به اضافه کردن نخ برای دوخت ندارید. خب بریم سراغ ادامه آموزش. خب وقتی که من 13 تا پایه این بخش رو متصل کردم، رسیدم به آخرین پایه. ببینید میام از اینجا سوزن رو انتقال میدم به پایه اول این یکی موتیف و بعد میام عین این اتصال رو این بخش کار انجام میدم که خب دیگه توضیح اضافی براش لازم نیست. اما برای ادامه بافت میام برای شروع بافت یکی از این اضلاع رو انتخاب میکنم. دوستان پایه هایی که قراره ببافم پایه بلند هستش، ما میتونیم نخمون رو متصل کنیم، به جای پایه اول 3 تا زنجیره بزنیم یا اینکه از ابتدا به شکل پایه بلند ببافیم و بافت رو فقط قرار روی گندمی های آزاد انجام بدم. ببینید با این گندمی هایی که درگیر بافت های قبلی هستن کاری ندارم، از اینجا قرار شروع بکنم. یک نکته دیگر رو هم بگم و اون این که توی این رج فقط یک نخ از گندمی رو میگیرم برای بافت. ببینید یک نخ از گندمی، پایه هم پایه بلند هستش، میبافمش، میام روی پایه بعدی، عین این بافت رو تکرار میکنم. قاعدتا اینجا 31 پایه دارم، 31 گندمی دارم، باید 31 پایه روشون بافته شه که خب من اینجا بافتم. بذارید نشونتون بدم. ببینید اینجا بافت از اینجا شروع شده، من بافتمش 31 پایه رو کامل بکنم، توضیح برگشتش رو بدم. خب ببینید در ظاهر این گندمی آزاد به نظر میرسه، اما اگر دقت کنید این بافت روش انجام شده، پس 31 پایه رو فقط اینجا من میبافم. حالا میتونم ابتدای رج هستم دیگه 3 تا زنجیره بزنم، بافت رو برگردونم، یا مثل توضیحاتی که قبلا توی بافت های مختلف دادم از اول به شکل یک پایه ببافمش این قسمت رو. خب یک پایه بلند بافتم، بافتم رو برمیگردونم. دوستان از اینجا به بعد بافت من کش باف هستش، یعنی یکی برجسته از رو قراره ببافم، یکی برجسته از زیر. بازم یکی برجسته از رو و یه دونه برجسته از زیر. خب من این رج دوم رو ببافم، بیام کارو توضیح بدم. من رسیدم به انتهای رج دوم. دوستان من 30 تا پایه رو بافتم، میخوام که پایه آخر رو ببافم. خیلی فرقی نمیکنه شما پایه آخر رو داخل این حلقه ببافید یا داخل این فضا، فقط خاطرتون باشه که
حتما به صورت یک پایه بلند معمولی بافته میشه. و برای شروع رج سوم یا باید 3 تا زنجیره بزنم که در حکم یک پایه بلند باشه، یا اینکه از اول به شکل یک پایه ببافمش و کارم رو برگردونم. خب ببینید، بافتی که توی این بخش میخوام انجام بدم بافت کشباف هستش. قبلا بهتون گفتم دقیقاً مثل کاری که توی این قسمت انجام شده. خب حالا میام برای بافت. روی پایه اول که این پایه رو زدم، از پایه دوم قراره شروع بکنم. ببینید اینجا پایه ها رو خلاف اون چیزی که دیده میشن میبافم. این پایه برجسته از زیر دیده میشه، من برجسته از رو میبافمش. پایه بعدی برجسته از رو هستش، پس من برجسته از زیر میبافمش. به همین ترتیب 31 پایم رو میبافم، میرسم به انتهای رج. دوستان دوباره کارم رو برمیگردونم و به صورت رفت و برگشتی بافتم رو ادامه میدم تا انتهای رج 8 که یک همچین بافتی رو به من میده. و قبلا هم گفتم که انتهای رج 8 نخ رو قبل از این که ببرمش یک مقدار اضافه قرار میدم و بعد میبرمش. و یه توضیح دیگه بدم، این که رج 49 گفتم 2 تا بخش داره. بخش اول بافتن موتیف ها بود و بخش دوم اتصال موتیف ها. و رج 50 الان داشتیم با هم دیگه تمرین میکردیم. وقتی که این بخش ها رو من توی 4 ضلع کارم بافتم، فقط میمونه دوختنشون به موتیف ها که خیلی ساده هستش. فقط میخوام نشونتون بدم. ببینید من میام باز هم همون کاری که توی دوختن موتیف ها میکردیم اینجا انجام میدم. این بخش کار خب یک مقدار به هم ریخته هستش. منظورم این هستش که گندمی ها واضح نیستش، اما دقیقاً ما همون کاری رو انجام میدیم که برای موتیف ها انجام میدادیم. بافت رو به همین شکل اگر ادامه بدم یک لبه خیلی مرتب به من میده. اجازه بدید اینجا نشونتون بدم. یک همچین شکلی انتهای رج 50 هستم و قراری که رج 51 رو شروع کنم. فقط قبلش بگم که دوستان من یک ضلع این کار رو بافتم، شما کاری به این ضلع بافته شده نداشته باشید. از جایی که توضیح میدم بافتتون رو شروع کنید. خب میام از یکی از گوشه ها کارم رو شروع میکنم. گفتم که این بخش رو در نظر نمیگیرم، فکر میکنم ابتدایی بافتم هستش. پایه هایی که قراره ببافم پایه متوسط هستش، پس نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، یک پایه و این هم 2 تا پایه. بعدش 2 تا زنجیره میزنم و اینجا مجددا 2 تا پایه میبافم، 1 و 2. حالا میام روی پایه های این موتیف میخوام ببافم. دوستان توی این بخش پایه های متوسط رو برجسته از رو میبافم. نخ میگیرم روی قلاب، از زیر پایم رد میکنم و مجددا نخ میگیرم میبافم. این 1، این 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11. 11 تا pایه این موتیفم رو بافتم. حالا میام اینجا. ببینید توی این گوشه کار، توی این فضای خالی، یک پایه متوسط معمولی میزنم و روی اتصال این 2 تا بخش به هم یک پایه برجسته و مجددا توی این گوشه کار یک پایه معمولی. خب حالا میام این یکی موتیف رو میبافم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 و 8، 9، 10
و 11. خب رسیدم به این گوشه کار. دوستان توی این بخش کار باز هم یک پایه معمولی میبافم. من تعداد پایه هام رو بگم. ببینید از این قسمت گوشه کار علامت گذاری میکنم از جایی که 2 زنجیره هستش در اصل. ضلع من از اینجا شروع شده. 2 پایه گوشه کار بافتم. بعد اومدم 11 روی این موتیف زدم، شده با این 2 13 تا. بعد اومدم توی این فضا 3 بافتم، یکی داخل این گوشه کار، یکی هم این گوشه کار، یکی هم وسط. 13 با 3 شده 16 دوستان. و 11 هم روی این موتیف بافتم، شده 27 و یک دونم تو این فضای خالی بافتم، شده 28 پس من 28 پایه توی این بخش کار بافتم. حالا میام روی این قسمت. اول یک دونه پایه میبافم توی بخش اتصال، قسمتی که موتیف و این بافت من با هم دیگه یکی شده، این یک پایه. و بعدش 7 پایه میبافم توی این بخش. از همین پایه اول شروع میکنم. عذر میخوام دوستان، من پایه ها رو ساده شروع کردم، باید برجسته ببافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. تعداد پایه ها میرسه دوستان به 36 پایه. تا اینجا 28 پایه دیگه. اومدم یک دونه هم توی بخش اتصال بافتم، شد 29 پایه. 7 اینجا بافتم، 36 پایه رو دقت کنید. بعدش میام دوستان اینجا یک بافت اوریب رو اجرا میکنم که الان توضیحش رو میدم. فقط این نکته رو خاطرتون باشه که از اینجا به بعد لای پایه هاتون باید زنجیره بزنید، یعنی یک زنجیره من میزنم و بعد میام بافت رو شروع میکنم. ببینید اینجا روی پایه برجسته از رو بافت زدم، زنجیره رو که زدم میام یک رچ پایین تر پایه بعدیش، باز هم برجسته از روه، یک زنجیره میام، ببینید باز هم یک رچ پایین تر برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میام یک رچ پایین تر، یک زنجیره میام یک رچ پایین تر و این کار تکرار میکنم توی این بخش بافت. وقتی که برسم به این رچ، ببینید اینجا ما پایه برجسته نداشتیم که همه پایه همون رو ساده بافته بودیم دیگه. رچ اول قسمت آبی رنگ من اینجا این پایه ساده رو میگیرم. ببینید اگه بیام پایین میشه این پایه، گفتم که یک رچ پایین تر پایه بعدی رو میبافم. این میشه قسمت اوریب بافت من. 7 پایه من اینجا بافتم. حالا میام این پایین تر، این رچ آخری که با رنگ کرم بافتم رو در نظر میگیرم. ببینید دوستان 1 2 3 4 5 6 7 پایه ستایی داشتم. 1 2 3 تا رو از این ور سوا میکنم، 1 2 3 تا رو از این ور سوا میکنم. این میشه پایه وسط. حالا میام روی این 3 پایه هم باز پایه وسطش رو در نظر میگیرم که میشه این. و بعد میام پایه برجسته این بخش رو انتخاب میکنم. ببینید من اینجا با رنگ صورتی بافتم، میشه این. اینجا باید بافتم رو انجام بدم. شما میتونید از قبل مارکر بزنید که خب کار بافت براتون راحت تر بشه. میام اینجا یک زنجیره رو میزنم، دوستان فراموش نکنید توی رچهای بعدی به این زنجیره نیاز داریم. و میام همین بخشی رو که توضیح دادم برجسته از رو میبافم. حالا یک زنجیره میزنم، بافتم رو اوریب بافتم تا این بخش میخوام برگردمش بالا. میام اینجا ببینید یک پایه رها میکنم. دوستان من اینجا بافت زدم، یک پایه رها میکنم، پایه بعدی رو میبافم.
مجددا یک زنجیره میزنم. ببینید میام یک رج بالاتر پایه بعدی، این میشه رج بالاتر، این که پایه مستقیممه، این میشه پایه بعدی. به همین ترتیب بافتم رو انجام میدم. باز یک زنجیره میزنم، میام پایه بعدی و یک رج بالاتر، یک زنجیره، پایه بعدی، یک رج بالاتر و تکرارش میکنم. خب ببینید من 7 تا پایه اینجا زدم دیگه، 1 2 3 4 5 6 و 7 تا پایه زدم. این بخش کار رو در اصل انجام دادم. 7 تا پایه اینجا، یک پایه وسط، 7 تا پایه اینجا. حالا بازم باید بیام دوستان این بخش کار رو ببافم دقیقاً مثل بافتی که اینجا انجام شده. یعنی 7 تا پایه توی این قسمت بافتم بزنم، یک پایه تو بخش اتصال، یکی گوشه کار، 11 تا اینجا، یکی گوشه کار، یکی تو اتصال، یکی هم این گوشه و 11 تا پایه هم اینجا ببافم تا برسم به گوشه بعدی و بافت رو عین همین توضیحی که دادم انجام بدم. فقط دوست دارم یک نکته رو بگم که بافت براتون راحت تر بشه. ببینید ما اینجا 31 پایه داشتیم، از هر طرف یک پایه رو که برای بخش اتصال در نظر میگیریم دیگه. ببینید الان این پایه آخر رو با این پایه کناریش برای اتصال در نظر میگیریم، یه دونه اینجا یه دونه اینجا، پایه هم کم میشه، پس میشه 29 تا پایه. حالا 29 تا پایه رو اومدم 7 تاشو اینجا بافتم، 7 تاشم اینجا بافتم، شده 14 تا پایه. این وسط اگر درست بافته باشم باید 15 تا پایه باقی مونده باشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. ببینید الان من باید به این بخش بافت بزنم دیگه، پس 15 تا پایه این وسط باقی مونده. یک توضیح دیگه برای این رج. ببینید دوستان اینجا بین دو تا پایه‌ای که با رنگ صورتی دارم یک پایه آبی رنگ هست. توی رج دوم 3 تا پایه هست، توی رج بعدی 5 تا، توی رج بعدی 7 تا، رج بعدی 9، رج بعدی 11، رج بعدی 13 و رج پایانی هم 15 تا. خب دیگه فکر میکنم که توضیح دیگه‌ای برای این رج احتیاج نیست.